در هفته گذشته 4 نماینده زن پارلمان افغانستان به دعوت سازمان سیدا و کمیته سوئد و افغانستان به سوئد آمدند و با برخی از سیاستمداران و همتایان سوئدی خود در استکهلم دیدار و گفتگو کردند. هدف آنها تبادل نظر و تجاربشان در سطح پارلمانی برای تقویت موقعیت زنان افغان در سطح رهبری و حکومتداری بود. آنها در یک کنفرانس خبری نیز در سونسکا اینستیتوت شرکت کردند. در جریان این کنفرانس شکیلا ایدیزاده با 3 تن از آنها، شینکای کروخیلی، ریحانه آزاد و شکریه بارکزی درباره مسائل مختلف مربوط به افغانستان گفتگو کرد. در اینجا نظر آنها را در رابطه با شرایط پناهجویان افغان در سوئد و حضور نیروهای نظامی این کشور در افغانستان میشنوید. در رابطه با پناهجویان، شینکای کروخیلی گفت که خواستار تغییر دیدگاه دولت سوئد در قبول مدارک پناهجویان افغان و دادن اجازه اقامت به آنهاست. ما فکر میکنم که مشکلاتی که وجود دارند این باید حکومت سویدن درک کنه و همچنین برخورد دوگانه نکنه با مهاجرین افغان، در حالی که تمام اسنادایی که توسط مردم از سوریه، ایران و دیگر مملکت پناهندگانش قبول میشن، در حالی که اسناد که برای تشخیص هویت از باشه اصلا مورد پذیرش حکومت سویدن نیست، که جدا یک موضوع قابل نگرانی است. امیدوار هستیم که حکومت افغانستان به قسمت جدا ملاقات های داشته باشند با سفارت سویدن در افغانستان و همچنین از طریق سفارت افغانستان که در نروژ با مقامات سویدنی و دفاع بکنند از دفاع افغانستان و همچنین حکومت سویدن جدا از اخراج اجباری که قبل افغان استفاده میکنن جدا تجدید نظر بکنند و فرصت یا موقع بدن مردمانی که از مجبوریت هم اینجا آمدن در فضای بر امن اولادشان کلان شوند، درس بخوانند و بتونن که یک تبع یا یک شهروند با مسئولیت در این مملکت باشند و همچنین بتونن که درنده یک کمک بر مردم خود در افغانستان هم کرده باشند. شکریه بارکزی نیز علاوه بر سوئد از دولت افغانستان خواست تا مانند برخی از کشورهای دیگر از پذیرش پناهجویانی که به زور اخراج میشوند خودداری کند. متاسفانه در جریان 10 سال گذشته موافقتنامه‌های غیر مسئولانه را دولت افغانستان به امضا رسانده. هندوستان با اقتصاد خوبی که داره مهاجری که دیپورت میشه قبول نمیکنه. چین به عنوان غول اقتصادی منطقه و دنیا مهاجرش که دیپورت میشه قبول نمیکنه. سودان کشوری که از جنگ برآمد و فعلا مهاجر خود دوباره نمیپذیره به شکل جبر و اجبار که اخراج میشه. ما به عنوان افغان چرا از حق مهاجر خود دفاع نکنیم؟ وقتی که جبر، اکرار، فشار، شکنجه را قانون ما نمیپذیره، ما چرا باید او را بپذیریم؟ به این دلیل ما میخوایم که پارلمان افغانستان در کل رأی صادر کنه که تمام اون موافقتنامه مهاجری که به زور اخراج میشه و دیپورت میشه دیگه افغانستان باید قبولش نکنه، چون از لحاظ سیاسی هم تثبیت هویت هر کدامش در داخل افغانستان باز بر ما مشکل است. در رابطه با حضور نیروهای نظامی سوئد در افغانستان که پیش از این اعلام شده بود در سال 2014 به پایان خواهد رسید، این نمایندگان خواستار ادامه آن شدند. ریحانه آزاد در این رابطه از جمله به موقعیت زنان اشاره کرد. نه بلکه تنها سویدن بلکه بسته جامعه بین‌المللی که در افغانستان حضور داره باید باشه، به خاطر که ما ضرورت ما است و تا بنوز پلیس و اردوی ما با او ظرفیتی نرسیدن که با تروریسم جهانی بین‌المللی در افغانستان مبارزه کنند. به نهایت انفجارات در افغانستان زیادتر شدن و خوب استند که نیروهای بین‌المللی در افغانستان باشه، به خاطر از اینکه ما انتخابات هم داریم. این انتخابات برای مردم افغانستان سرنوشت ساز است. در انتخابات ما ضرورت داریم که امنیت ما گرفته شود و ما ضرورت داریم که انتخابات شفاف برگزار بکنیم که بتونه آینده افغانستان را این انتخابات تمثیل میکنن و به نهایت مهم است و حضور از اینا یک ضرورت است و همچنین بخصوص برای خانم ها. وقتی که اینا میبرین ما از نگاه اقتصادی بسیار زیاد مشکل پیدا میکنیم، از نگاه امنیتی مشکل پیدا میکنیم و شما ببینید امروز اینا حضور دارن، زنا در ملای عام سنگسار میشن و این خودشان برای ما سخت نگران کننده است. شکریه بارکزی نیز حضور این نیروها را برای امنیت و آینده افغانستان ضروری دانست. در قسمت کمک‌های تکنیکی و ماندن قوت‌های نظامی از اینا در افغانستان هم گفتیم که کوشش کنین که نه تنها در سویدن از وزیر دفاعشان چون یک خانم از همین تقاضا کرد که حتی در ناتو و اتحادیه اروپا هم صدای ما باشین. پلانی را که جور کردین پلان به موقع نیست. شما در حقیقت به گروهی که
مخالف تمام حقوق و آزادی ها است، فرصت هم میدین، زمینه رو میدین و برشان اعلان میکنیم که ما میریم بنچمارکی که میکنین بکنین. از طرف دیگه یک چیز به نام پروسس صلح روان است که تا امروز هیچ دستاورد به مردم افغانستان نداشته. ما در کنار از این که خطر جنگ سالارای خود به عنوان یک تهدید هنوز هم تشخیص میکنیم، نمیخوایم که اضافه به این افراد جنگ سالار رو بعد یک گروه تروریست دیگه هم بهش اضافه شود و زندگی مردم افغانستان دوباره تلخ و تیره بسازه و افغانستان به افغانستان گذشته بر بگردانه. ما هم دوست ندارم که افغان ها گدامنش باشند، اما بر برون شدن و برون آمدن از یک بحران یک وقت ضرورت است و این وقت باید بر افغان ها داده شود. اما این وقت دوباره به اساس یک پلان غلط به دست او آدم کشای نره که از دست از اون افغانستان برباد شد، از دست از اون افغانستان باعث یک بخشی از پاکستان محاسبه شد و از دست از اونا افغانستان مرکز سیاست های ایران شد. نظرات 3 نماینده زن پارلمان افغانستان را شنیدید: شینکای کروخیلی، ریحان آزاد و شکریه بارکزی. شکیل ایدیزاده با آنها گفتگوی بلندتری دارد که در یکی از برنامه‌های آینده پژواک خواهید شنید.